اوایل پاییز 2016 مطبوعات سوئد گزارش را از شهری به نام آربوگا میدن که توش جرمی اتفاق افتاده. یه پیرمرد و پیرزن مورد حمله قرار میگیرن و پیرمرد به قتل میرسه. ولی همسرش با اینکه شدیداً زخمی شده بوده ولی جون سالم به در میبره. چهارشنبه 3 آگوست 2016 آنکه مولای 63 ساله و همسرش یوران 68 ساله تابستونشون رو تو خونه تابستونیشون در دهکده کوچیکی کنار شهر آربوگان میگذرونن. بعدشام میشینن یکم تلویزیون نگاه میکنن و یوران هم این عادت همیشگیش یه شات ویسکی هم میزنن. خونهشون هم قراره به زودی فروخته شه. آنکه و یوران تمام روز کار کرده بودن و خیلی خسته بودن که میرن بعدش بخوابن. ولی اون شب آروم خیلی دراماتیک تموم میشه. ساعت 23:09 شب به اورژانس زنگ میخوره. اون ور خط آنکیه. آنکی میگه من آن کریستین مولا هستم. از گرانلینگ آربوگا زنگ میزنم. من شدیداً زخمی شدم و شوهرم هم مرده رو تخته. اورژانس میگه چه اتفاقی افتاده؟ آنکی در جواب میگه نمیدونم. من خونریزی دارم. شما باید سریعا بیاین اینجا. تو همین حین و حال که آنکی داشت به اورژانس صحبت میکرد، دو پلیس به نام اریک اسکارسون و فردریک هانسون تو مسیر محل جرم بودن. اولین حدس پلیس این بود که دعوا تو حالت مستی و تحت تاثیر الکل بوده. پلیسا میگن به ما این اطلاعات رو داده بودن که تماس گیرنده تو شوک بوده و خونریزی شدیدی داشته. تو همین حین و حال هم حال آنکی خیلی بد شده بود. پشت خط میگفته من حالم بده، دارم میمیرم. اورژانس هم در جواب گفت که آمبولانس تو راهه. به همون بگین دقیقاً چه اتفاقی افتاده. آنکی گفت نمیدونم. من بیدار شدم بعد دیدم یکی بالا سرمه. همه جام پر خون بود. تو اورژانس با مشکل روبرو بودن چون نمیتونستن آدرس دقیق خونه رو پیدا کنن. ولی بالاخره تونستن پلیسا رو راهی اون خونه کنن. تا همین حین حال بود که یه نیم ساعتی هم گذشته بود. پلیس سر صحنه جرم میگفت رسیدن به مجروحی که تو اون لحظه دیدیم تو اولویت کارمون بود. برای ما وضعیت به شرح زیر بود. ما یه جسد داریم و یک خانم که هیچ اظهار نظری در مورد اتفاق اون شب نمیتونه بکنه. هیچ نشونه ای هم از این نبود که شخص سومی تو خونه حضور داشته. پس برای ما این خانم مظنون اصلی بود. ساعت حدوداً 12:15 بود که آمبولانس آنکی رو به بیمارستان میبره. جراحات آنکی خیلی شدید بود ولی هنوز هوشیار بود و میتونست با امدادگر صحبت کنه. امدادگرم تو گزارشاش گفته که ازش سوال کردم حدس میزنید که این کارو کی کرده؟ کسی بوده که باهاتون بد بوده یا میخواسته بهتون صدمه ای بزنه یا شاید مثلا با کسی دعوا کردید؟ بعدش به هم گفت آره من با دخترم مشکل دارم سر انتخاب شغلش. اون اداره یک کمپ پناهندگی رو به عهده گرفته. شاید یکی از اونا بوده. همون شب پلیس خونه رو کمپلت پلمب میکنه و شروع میکنن به جمع کردن مدارک و نشونه‌هایی از صحنه جرم. پزشک قانونی هم شروع میکنه به بررسی جسد یوران که هنوز روی تخت تو خونه بوده. دیگه دمدمای صبح بوده که رئیس تحقیق پرونده میرسه و همکار پلیسش بهش میگه موفق باشی. کیس خیلی سختیه. رئیس تحقیق این پرونده به اسم پرستولوند میگه که ظاهراً چیزی دزدیده نشده، یعنی به نظر نمیومد که کسی دنبال اجناس قیمتی تو خونه باشه. یه کیف پول و یه موبایل رو میز بودن. هیچ نشونه ای از غارت نبود. آیا ما با یه درام فامیلی روبرو بودیم که خانم شوهرش رو کشته
اگه اینجور بود که پرونده رو میتونستیم سریع ببندیم، یا اینکه اینجا کلن یه اتفاق دیگه ای افتاده. وقتی که پرسیتلون این پرونده رو قبول کرد، اولین خبرنگارا هم وارد محل جرم شدن. آنکی هم همین موقع تو بیمارستان شهر اسکیلستونا بود. آنکی مشکوک این که شوهرش رو به قتل رسونده. این تمام چیزی که خبرنگارا تو این لحظه ازش اطلاع دارن. یکی از این خبرنگارا به نام ایزابل نورشتروم میگه ما فقط شنیدیم که پلیس به یه خانم مشکوکی که شوهرش رو کشته. ظاهراً خانواده مولا خانواده پولداری بودن. واقعاً خونه تابستونیشون هم زیبا بود. چمن حیاط خیلی تمیز و یک دست بودن و صندلی‌ها هم خیلی منظم چیده شده بودن. به نظر نمی رسید که اینجا یه همچین اتفاقی افتاده باشه. فقط عجیب این بود که پرچم سوئد برافراشته بوده. آخه معمولی که تو سوئد پرچم و دمدمای غروب جمع می‌کنن، میارن پایین و ساعت 8 صبح دوباره پرچمو میدن بالا. یکی دیگه از خبرنگارا به نام یوهان رونگه میگه اگه من خوب به خاطر داشته باشم دستور بازداشت برای آنکی پنجشنبه داده شد و جمعه لغو شد. آنکی تو این بره زمانی هنوز تو بیمارستان بستری بود. در جریان پیدا کردن مجرم تمرکز پلیس میره رو محل جرم. از اونجایی که آنکی تنها کسی بوده که تو محل جرم بود اول به اون مشکوک میشن، ولی بعدش یکی دیگه از اعضای خانواده رو تحت نظر میگیرن. پرسیتلون رئیس تحقیقات پرونده میگه به همکارامون توی اسکیستونا از نتایج تحقیقاتمون خبر دادیم. اونا هم به دخترای مقتول خبر دادن که پدرشون به قتل رسیده و مادرشون سخت مجروح تو بیمارستانه. فردای روز قتل پلیس میره دم در خونه یوهانا مولا، یکی از دخترای مقتول. عکس العمل یوهانا در مورد شنیدن کشته شدن پدرش عجیب غریب بود. خدای من چه داستان وحشتناکی، ولی حیف شد بابا، حیف شد. کاش این اتفاق برای مامان افتاده بود. اون یکی خواهرش مناسب تر برخورد کرد در قبال شنیدن این خبر. خبرنگار ایزابل نوردشتروم میگه اکثر قتلای سوئد توسط مردا انجام میشه. اون موقعی که شنیدم که یکی شوهرش رو کشته تعجب کردم. خب این خیلی غیر معموله، ولی یه دختر که سعی کرد پدر مادرش رو بکشه خیلی دیگه نادره. وقتی فهمیدم که پلیسا به یوهانا مشکوک هستن، رفتم در موردش سرچ کردم که ببینم کیه، کجاست، چی کار میکنه و اینکه چند بار ازدواج کرده و اگه بچه داره چند تا. با خیلی از دوستاش توی فیسبوک و اینستاگرام و جاهای دیگه تماس گرفتم، ولی ظاهرا خیلی کم بودن از اونایی که باهاش رابطه تنگاتنگی داشتن. یکی از اونا میگفت که یوهانا آدم خوبی نیست. البته توصیف‌ها در مورد یوهانا خیلی متفاوتن. اون توی رشته مدیریت خدمات اجتماعی تحصیل کرد و به عنوان مددکار اجتماعی مشغول به کار شد. و همین دلیلم خیلی همشاگردی و همکار داشت. یکی از همکاراش میگه به نظر من خیلی آدم منزوی و متکبری بود. ولی آدم بدجنس و کینه‌ای نبود. بعضی هم باهاش خوب کنار می اومدن. گفتن آدم خیلی روشن فکر و اوپن مایندیه. خیلی از همشاگردیاش هم چیزای دیگه ای تعریف میکنن در موردش. مثل اینکه یوهانا مولا تو دوران دبیرستان خیلی آدم دغلباز و مانیپولیتیوی بود. یعنی کسی که سعی میکرد بقیه رو گول بزنه. خیلی خوششون نمی اومد ازش. بزرگسالا متوجه نمی شدن چون خیلی پرتلاش بود و مهربون. در واقع این نقشی بود که بازی میکرد. بعد از این ماجرا تمام فامیل یوهانا دور هم جمع میشن که در مورد این مسئله با هم صحبت کنن. همشون مطمئن بودن تقریبا که یوهانا توی این ماجرا دست داره، یا اینکه یکی دیگر رو اجری کرده این کارا رو انجام بده. انگیزش هم پول بوده. ظاهرا یوهانا میخواسته به ارثش برسه. وقتی یه جایی مثل اینجا خیلی خون و خونریزی بشه، زیاد طول نمیکشه که یه جا نشونه یه چیزی پیدا بشه. در واقع همین اتفاق هم افتاد. یکی از همکارای یوهانا نشونه‌ای به پلیس داد.
اون توی یک کمپ پناهجوهایی که زیر سن قانونی هستن کار میکنه که ادارش دست یوهانا بود. یکی از ماشینای اداره که یوهانا استفاده میکرد لکه‌های خون پیدا میکنه. پرستالون رئیس تحقیقات میگه اون لکه های تو ماشین واقعا هم خون بودن. برای ما نشونه خوب و مهمی بود. ما هم ازشون نمونه برداری کردیم تا مطمئن شیم که ربطی به قتل داره یا نه. خبرنگار یوهان رونگه میگه ما تو این مدت میدونستیم که پلیسا خیلی کنجکاون که بدونن نقش یوهانا تو این ماجرا چیه. منم با یوهانا تماس گرفتم. از اونجایی که جزو خانواده مقتول بود بهش تسلیت گفتم و ازش معذرت خواهی کردم که تو این دوران سخت مزاحمش میشم. ولی اما خیلی راحت و سریع بهم گفت که آمادگی جواب دادن به چند سوال رو داره. منم ازش سوال کردم که میدونستید پلیسا خیلی کنجکاون در مورد شما؟ نه، چیزی نمیدونستم. من یه چند تا سوال دیگه ازش کردم. مثلا آیا رفتی مادرتو بعد از این ماجرا رو ببینیم؟ از جوابش خیلی تعجب کردم. گفت مادرش رو 6-7 روز بعد از قتل هنوز ندیده. در واقع سعی کرد بره بیمارستان و مادرش رو پیدا کنه. ولی بهش نگفتن که دقیقاً تو کدوم اتاقه. برام خیلی عجیب بود. چرا یه دختر نباید مادر خودش رو که سخت مجروح شده رو اجازه داشته باشه ببینه؟ بعدش برام کلی اسمس نوشت. مثلا من با پلیس صحبت کردم. اونا گفتن که دیگه به این مظنون نیستم. منم این حرف رو نزدم. من فقط گفتم که پلیس در مورد شما و نقشتون کنجکاوه. نه اینکه به شما مظنونه. تو همین مدت هم جواب آزمایش خون اومد و مشخص شد که لکه های خون متعلق به پدر یوهانا یعنی یوران بوده. همزمان پلیسا با خبر شدن که یوهانا و دوست پسرش محمد که 18 سالشه که البته اونم پلیسا بهش مظنون بودن تو راه فرودگاه هستن. رئیس تحقیقات این پرونده پرستالون میگه ما میبایست خیلی سریع عکس العمل نشون میدادیم چون اون دوتا تیکت خریده بودن و دم گیت بودن. وگرنه ما اینقدر تند دست به کار نمی شدیم. به همین ترتیب یوهانا و دوست پسرش محمد تو فرودگاه آرلاندا قبل پروازشون دستگیر میشن. ما اون دوتا رو از هم جدا بازجویی کردیم که بتونیم حرفاشون رو با هم مقایسه کنیم. خیلی سریع اولین تضاد تو صحبتاشون نشون داده شد. محمد میگفت شب قتل رفته بودن کاترینهولم. کاترینهولم یه شهر کوچیکه تقریبا نزدیک استکهلم. ولی یوهانا میگفت که تو خونه بودن. مدارک به اندازه کافی نبود که بخوان هر دوشون رو نگه دارن. ولی پلیسا نقشه دیگه ای داشتند. دیگه یوهانا به زنی از آربوگا معروف شده بود و خبرنگاران همه جام دنبالش بودن. دوتا خبرنگار ایزابل و اندریاس از همه جلوتر تو خط مقدم بودن. اونا با خبر شدن که یوهانا و محمد آزاد میشن و بیرون اداره پلیس منتظر میمونن تا بیان بیرون. خبرنگار ایزابل میگه ما کلی صبر کردیم تا بیان بیرون ولی هیچ اتفاقی نیفتاد. همکارامون تو دفتر روزنامه دیگه نمیتونستن صبر کنن. میگفتن اینجوری به جایی نمیرسید ولی ما موندیم. بالاخره بعد یه مدتی دیدیم که اون با یه ماشین ولوای سیاه از پارکینگ اومد بیرون. درست از جلوی ما رد شد. من یوهانا رو دیدم پشت فرمان بود. محمد هم سمت شاهد نشسته بود. ما تعقیبشون کردیم. البته ایزابل و آندریاس تنها کسایی نبودن که اونا رو تعقیب میکردن. پلیسا هم دنبالشون بودن. رئیس تحقیقات پرستالون میگه ما وقتی مظنونی رو آزاد میکنیم معمولا دستگاهایی برای شنود استفاده میکنیم. به همین ترتیب ما داشتیم لایو گوش میکردیم. ما سریعا به پول احتیاج داریم. فکر میکنی تو ماشین میکروفون کار گذاشتن؟ اونا میخوان بدونن ما الان داریم کجا میریم. واقعا الان ما رو مثل خلافکارای واقعی زیر نظر دارن. چیزی که یوهانا میگه سوالات زیادی رو ایجاد میکنه. هیچی نباید لو بدی. اصلا بگو چیزی یادت نمیاد. با اینکه حد زده بود که تو ماشین میکروفون کار گذاشتن علارغم سوتیایی رو میده که براش گرون تمام میشه. ما در اولین فرصت که ازدواج کردیم میریم خارج از کشور. فهمیدی چی میگم؟ هیچ وقت نباید اعتمادمون رو به همدیگر دست بدیم. تو نباید بگی که مجرمی. میفهمی؟
ازم ناراحتی؟ آره، تو همه چی رو خراب میکنی. میگم از دستم ناراحتی؟ آره آره، تو گند میزنی همه چی رو. من نمیخوام به خاطر قتل محکوم بشم یا همدستی توی قتل، میفهمی؟ ایزابله و آندریاس هنوز دنبالشون بودن تا به یه پمپ بنزین رسیدن. بعد تصمیم میگیرن که باهاشون روبرو بشن و صحبت کنن. من حرفی ندارم بزنم، این داستان خیلی غم‌انگیزه. یوهانا اول رد میکنه ولی بعدش راضی میشه که صحبت کنه. حدوداً 15 دقیقه ایزابله و آندریاس میپرسن ازشون چه مدرکی علیهتون بود؟ هیچی هیچی، مدرکی نداشتن، فقط شایعه، حدس، گمان. واقعا اعصابم خرد شد اما غذاشون خوب بود. ایزابله میگفت خیلی سرد بود، اصلا به چهرش نمیخورد که انگار عزاداره. نه صداش میلرزید، نه اشکی تو چشاش بود، هیچی. محمدم هیچی نمیگفت، زبون سوئدیش خوب نبود. من سعی کردم باهاش صحبت کنم اما یوهانا میگفت این سوئدی حرف نمیزنه، اصلا احتیاج نیست باهاش صحبت کنی. ولی اونم میخندید، اصلا استرسی نداشت، خیلی راحت بود. ولی یه جا ازش پرسیدم تو چی فکر میکنی محمد؟ که یوهانا برگشت گفت مگه نمیبینی قیافش شبیه قاتل است؟ میخواست بگه که چقدر این فکر احمقانه است. آیا واقعا یه همچین شخصی قادر به انجام این کار هست؟ خبرنگارا از یوهانا از آخر میپرسن که برنامه‌ای برای ترک کشور دارید؟ که یوهانا رد میکنه. ولی چند مدت بعد میرن طرف فرودگاه آرلاندا. رئیس تحقیقات پرستلون میگه ما میدونستیم که اینا میخواستن برن، ما هم گذاشتیم این کارو انجام بدن. پدرش به قتل رسیده، مادرش هم شدیداً زخمی شده، خواهرش داغون و یوهانا تو راه تایلنده. یه بخشی از خانواده‌اش هم امر خودش میبره. محمد هم نقش شوفر رو براش داشت. رسوندشون تا فرودگاه و برگشت. اون اونجا موند چون نمیخواست اقامتش رو تو سوئد به خطر بندازه. خبرنگار یوهان رانگه میگه بهش مظنونن که پدرش رو کشته. حتی یه بارم بازداشت شده. آدم میتونه درک کنه که دوست داره یه مقدار از این داستانا دور باشه. تا جایی که فهمیدم که چطور رفتار کرده تو تایلند. یکی از عکساش که تو روزنامه چاپ شده نشون میده که چقدر حالش خوب و دم استخ این ور اون ور میپره. چهرهش شبیه یک آدم سوگوار نبود. همه سوال میکردن تو مغزش چیه؟ چی میگذره؟ آخه این چه جور آدمیه؟ وقتی یوهانا رسید تایلند میره به یه هتلی تو بانکوک. عکسا نشون میده که از مرخصیش دم استخ نهایت لذت رو میبره. ولی محمد اینجا مونده با کمی پول تو جیبش و با اسراری تاریک. دادستان این پرونده جسیکا ونا میگه بعد دقیقه اینکه یوهانا و محمد آزاد شدن من به این تیم ملحق شدم. تو اون برهه زمانی یوهانا هنوز تایلند بوده، محمد هم تو راه تورنتایم نروژ. ما نمیدونستیم قدم بعدی یوهانا چیه. ما حدس میزدیم که برگرده به سوئد، چون بالاخره بچه‌هاش هنوز اونجا بودن، ولی مطمئن نبودیم. ما تا فهمیدیم که محمد همچین قصدی رو داره به همکارامون تو نروژ خبر دادیم. اون سعی میکنه که مرز نروژ رو رد کنه که خب همونجا گیرش میندازن و از همون لب مرز برش میگردونن به سوئد. ولی محمد تسلیم نمیشه، سعی میکنه که دوباره بره نروژ. وقتی پلیس سوئد با خبر میشه که محمد دوباره سعی کرده بره به نروژ، با همکارای خودشون تو نروژ تماس میگیرن و هماهنگ میکنن که محمد اونجا باشه و تحت نظر داشته باشنش. تو این مدت که یوهانا تایلند بود و محمد اونجا، این دوتا با هم دیگه مدام تماس داشتن. با هم قرار میذارن که محمد همونجا توی ترونتایم نروژ بمونه و یوهانا بعداً بهش ملحق شه. محمد حدوداً 6 روز اونجا موند. توی این مدت پلیس تمام زنگ‌ها و تلفن‌های محمد رو تحت نظر داشت و شنود میکرد. محمد مدام زنگ میزد به یوهانا و اصرار داشت که یوهانا سریعاً بیاد به نروژ.
البته یوهانا تنها کسی نبود که محمد همش باهاش تماس میگرفت. اون از اونجا به دوستای دیگه‌ش هم زنگ میزد. دادستان جسیکا ونا میگه صحبتاش با دوستاش تقریبا همه چی رو برای ما روشن کرد. اون به دوستاش گفته که به دو نفر حمله کرده و یکیشون رو کشته، یه دونشون هم بد زخمی کرده. و اینا همش نقشه دوست دخترشه که الان تو تایلنده. اون فقط این کارا رو برای یوهانا انجام داده. بالاخره یوهانا برمیگرده. اصلا محمد نمیتونسته تنهایی از پس کارا بر بیاد. یوهانا میبایستی دوباره کنترل همه چی رو بگیره دستش. نمیتونست نروژی درست صحبت کنه، نه زبون سوئدیش خوب بود. برای همینم یوهانا مستقیما میره به نروژ که همونجا محمد رو ببینه. تو این هول و هوش بود که پلیس سوئد به اندازه کافی مدارک داشت که اینا رو دستگیری کنه. به همین خاطر میخواستن سریعا اینا رو برگردونن به سوئد. پرستلون رئیس تحقیقات میگه ما دی ان ای از محل جرم داشتیم و حدس میزدیم که چه اتفاقی افتاده. و به غیر از این ما هنوز مدارک دیگه داشتیم، مثل لکه خون توی ماشین و تماس‌های تلفنیشون. البته ما تو همین مدت هم نمیتونستیم 100% بگیم که جون محمد هم در خطر نیست. احتمال این بود که بخواد یوهانا از شر محمد هم خلاص شه. ما نمیتونستیم تضمین بدیم که این اتفاق نمیفته. به همین خاطر این ریسک رو نکردیم. بالاخره اونا در تورنتهایم نروژ دستگیری میشن. دستگیریشون هم بدون مقاومت بود. حالا که علیهشون شواهد و مدارکی هست، هر دوشون دوباره بازداشت میشن. تو بازجوی محمد سعی کردن از گذشته اون بدونن، که بدونن کیه این آدم و چجوری سر از سوئد در آورده. اون اینجوری تعریف میکنه که از ایران اومده، از تهران، در واقع اونجا بزرگ شده. خانواده محمد جزء گروهی بود به نام هزاره‌ها که از پاکستان میان. اکثر این قوم توی افغانستان زندگی میکنن. یه چیز حدود 7-8 میلیون نفر. 1.5 میلیون نفرشون هم توی پاکستان. یه چیز حدود 500 هزار نفرشون هم توی ایران. زبانشون هم فارسی دریه. دینشون هم اسلامه، اکثران شیعن. البته توشون سنی هم هست. این گروه تو پاکستان تحت فشارن. به همین خاطر خیلی هاشون از اونجا مهاجرت میکنن. شغل بابای محمد کفاشی بود. محمد هم از همون بچگی شروع کرد پیش باباش کار کردن. محمد خیلی زندگی بی‌بندوباری داشت تو ایران. همش هم تو درگیری و دعوا بود. اون وقتی اومده بود سوئد تنها بود و تو همون کمپ پناهندگی هم با یوهانا آشنا شد. دقیقا همون موقعی بود که یوهانا هم اداره ای کمپ پناهندگی که برای جوانایی که زیر سن قانونی بودن رو به عهده داشت. بعد یه مدتی هم به هم نزدیک میشن. انقدر نزدیک که حتی بعد از یه مدتی میره پیشش زندگی میکنه. اون حتی خیلی سریع وارد رابطه جنسی هم میشن. اوایل سال 2016 یوهانا درگیر یک رسوایی خیلی بزرگی میشه. ظاهرا داستان از این قرار بوده که با خیلی از این بچه‌هایی که زیر سن قانونی بوده رابطه جنسی داشته. دو تا از این جوانایی که تو این کمپ پناهندگی بودن شکایت کردن از یوهانا که مجبورشون کرده باهاشون سکس داشته باشن. فقط با زندگی ما بازی شد. با این کارم فقط سوسیالمون انجام داد که ما بذاریم بازیچه دستی زن بشیم. و تا موقع ما هیچ سکسی نداشتیم. Pojkarna gick till polisen men tyckte inte att de tog det på allvar. Så vidare till lokaltidningen Eskilstuna. ظاهراً یوهانا اون دوتا جوانو تهدید کرده که اگه باهاش نخوابن از کمپ میندازتشون بیرون. یکی از اون جوانا از سکسشون فیلم گرفته و بعدش رفته از یوهانا شکایت کرده. ولی علارغم اون فیلم پرونده بسته میشه. اونم اون فیلمو برمی‌داره میره پیش روزنامه ها. البته که این داستان بعدش جنجالی به پا کرد. محمد تو بازجویا میگفتش که یوهانا ازم خواستش که براش برام از اونا انتقام بگیرم. ثابت کردن این قضیه خیلی سخت بود، ولی دادستان این پرونده علارغمش روز دادگاه از محمد خواست که این داستان رو دوباره تکرار کنه. در واقع خواست نشون بده که چقدر یوهانا اغواگره. به چند دقیقه از صحبت‌های محمد در مورد این قضیه تو روز دادگاه گوش بدیم. بعد از اون فیلم از یوهانا خواستم که بهش گفتم که من میخوام از پیشت برم، نمیتونم باهات زندگی کنم. بهش برگشتم گفتم به با سوسیال یا گودمنی چیزی تماس بگیر که هماهنگ کنن من بتونم برم به کمپ بزرگسالا.
ولی یه خورده با هم دیگه دوباره صحبت کردیم، گفتش که دیگه من از این کارا نمی کنم و قول میدم بهت که دیگه دور بره سمی ناصر دوباره کسی دیگه ای نباشم، بهتر بمونی و پیشم با هم دیگه زندگی میکنیم، دیگه دور بره کسی نمیگردم، زندگی راحتی انجام میدیم با هم دیگه. قبول نکرد که با کسی تماس بگیرم، من انتقال دادشم به کمپ. از جعفرم خواستم، جعفرم کمکم نکرد، گفت من رسیدگی میکنم، دنبال کارات میگردم که انتقال داده بشی به کمپ، ولی هیچ وقت ازش خبری نشد. بعد چند وقتی گذشت و دیگه هیچ حرفی بین من و یوهانا زیاد زده نمیشد. میگفت اگه بتونم از دستم بر بیاد همشون یه جا میکشم. من برگشتم گفتم شاید الان عصبی نمیتونه فکرتو کنترل بکنی، داری همچین حرفایی رو میزنی، ولی فرداش پشیمون میشی. از من پرسید که بین دوستام کسی سراغ دارم همچین کاری رو بکنه. من گفتم دوستی ندارم که در حد همچین کارهایی باشه تو سویدن. یک بار هم ازم خواستش که من همچین کاری رو بکنم، گفتم از پسش بر نمیام، نمیتونم همچین کاری رو بکنم. بعد مدتی دیگه خبرنگارا چیزای زیادی از محمد میدونستن. از آشناهای یوهانا و محمد میگفتن که اون معتاد به مواد مخدره. حتی میگفتن که اون برای یوهانا کارهایی رو انجام میداده. به نظر میرسید که یوهانا محمد رو قشنگ تو چنگش داره. دیگه بازجوها شخصیت محمد رو شناخته بودن و حتی میدونستن که چه زمانی کجا بوده. اونا به بازجوییاشون ادامه میدن. تو اعترافاتی که محمد میکنه نشون میده که یوهانا چقدر محمد رو تحت کنترل خودش داشته. تو روز دادگاه دادستان جسیکا ونا ازش میپرسه: ازتون دوباره سوال میکنم، چند بار یوهانا ازتون خواسته که این قتل رو انجام بدید؟ Du var inne på det här, men jag vill bara fråga igen, alltså, ungefär hur många gånger har hon bett dig eller frågat dig om att döda تقریباً چند بار ایشون از شما خواهش کرده یا گفته بهت که انکی یارانو بخوای بکشی؟ کل جمع بگم شاید 10 بار 8 بار. اگه 10 بار 8 باری که میگم، هر بار که صحبت میکرد تقریبا هر صحبتاش کلن 2 ساعت 2.5 ساعت طول میکشه. وقتی محمد تحت تاثیر مواد مخدر بود، دقیقاً این یک سلاح برای یوهانا کار میکرد و اینجوری بود که تو مشت یوهانا بود. شاید بشه گفت که محمد هم خودش یه قربانی بوده این وسط. ولی اون میبایست مسئولیت این کار رو قبول میکرد. این کاری که انجام داد واقعا وحشتناک بود. و از آخرم تسلیم شد و به جرم خودش اعتراف کرد. تو اولین اعتراف نامش سعی میکرد یوهانا رو از این قضایا دور نگه داره. ولی خب طبق اون صحبتایی که پشت تلفن‌ها کرده بود، در واقع اغلب خودش رو لو داده بوده. و نشون میده که یوهانا هم تو این ماجرا دست داشته. تو اولین اعترافش سعی کرده از یوهانا محافظت کنه. یوهانا ازش خواسته بوده که به هیچ وجه اعتراف نکنه و به هیچ وجه نگه که یوهانا تو این ماجرا دست داشته. اون باید به اون دوتا دوقلوهایی که یوهانا داره فکر کنه که چطور بدون مادرشون زندگی کنن. اما به غیر از این یوهانا بهش قول داده بود که زندگیش اینجا ردیف میکنه. حتی بهش قول داده بود که میتونه خانوادهشو از ایران بیاره سوئد. وقتی محمد تو ترونتهایم نروژ بود، با یکی از دوستاش تماس داشت و تمام این داستانا رو براش تعریف کرده بود. اون گفته بودش که یوهانا بهش قول داده بعد از اینکه این داستانا تمام بشه بهش پول میده. الان که پدرش مرده بهش حدوداً 10 میلیون کرون پول میرسه. یه چیزی حدود 1 میلیون یورو. تو هتل محمد تمام مدت نشسته بود. حتی نمیدونست روزا چجوری گذشتن. بالاخره بعد از 3-4 روز یوهانا میاد پیشش. محمد فکر میکرد که یوهانا بهش خیانت کرده. تا الان هر کاری که یوهانا میخواست اون براش انجام میداد. پدرش گشته بود، مادرش رو زخمی کرده بود. حالا محمد میخواست که یوهانا یه کاری واسش انجام بده. پلیسا حدس میزدن که یوهانا میخواد از شر محمد یه جوری خلاص شه، که یه وقتی محمد علیه شهادت نده. روز 29 آگوست،
وقتی یوهانا به هتل محمد در تورنتایم رسید، پلیسا هم اونجا دستگاه شنود کار گذاشتن و داشتن همزمان گوش میکردن. بیا یه بار این موادو بزن و اووردوز کن، بعدش تموم میشه. چی؟ تو بعد اووردوز کنی که بعدش بمیری. فکر میکنی خیلی زندگی وحشتناکی داری؟ یه بار تزریق کن، میمیری و دیگه احتیاج نیست یه گوشه بشینی و هی برای من قنبات بزنی. خیلی بیچاره ای، انگار ته خطی. من میتونم برات هروئین ردیف کنم. خب چی کار باید بکنیم؟ اگه بخوای میتونیم همین الان انجامش بدیم، بعدش دیگه تمومه. تو همش داری خودخوری میکنی. تو یه زن سوئدی پیش خودت داری که دوستت داره، ولی تو همه چیزو داری خراب میکنی. میدونی چند نفر الان دوست دارن جای تو باشن؟ یه چند لحظه بعد از شنود، محمد و یوهانا دستگیر میشن. محمد بعد دستگیری اعتراف میکنه که تو این قتل دست داشته، ولی پلیسا مطمئنن که محمد همه چی رو براشون تعریف نکرده. محمد هنوز امیدواره که میتونه یه زندگی خوبی رو داشته باشه. اون اخطارهای یوهانا رو هنوز تو ذهنش در مورد دوغولا داره و به همین خاطر خیلی چیزای مهم رو به پلیسا نمیگه. ولی بالاخره بعد از یه مدتی تسلیم میشه و همه چی رو برای پلیسا تعریف میکنه. جدا از این، حتی یک رازی رو هم از گذشته یوهانا برای پلیسا تعریف میکنه. یه شخصی از دوروریای یوهانا اینو برای محمد تعریف کرد و میخواسته بهش اخطار بده. با این شروع کرد که رابطه من و یوهانا خیلی جدی نشه، بهتره من زودتر از یوهانا فاصله بگیرم. بعد ازش پرسیدم برای چی تو همچین حرفی رو بهم میزنی؟ به این برگشت گفته چون یوهانا زیاد تو فکراشو نمیتونه کنترل کنه، امکان داره با تو هم برنامه شوهر قبلیشو پیاده کنه. یوهانا برنامه ریزی کرده بود که شوهرشو بیمه کنه، امکان داره تو هم همینجوری بیمه کنه، بعدش به خطر برسونه. شما شنونده و بیننده دومین قسمت پادکست جنایی True Crime فارسی از سری قسمت‌های زنی از آربوگا قسمت اول بودید. خوشحال میشیم که با لایک، سابسکرایب و یا حتی اشتراک گذاشتن کانال ما رو حمایت و باعث رشد کانال ما شوید. با تشکر.